خیلی مغرور شده بودیم، خیلی مشغول شده بودیم، در تخریب و تصرف طبیعت خیلی بی‌پروا شده بودیم. ضعیف را پامال می کردیم و صاحب قدرت و ثروت برای ارتقای مال و موقعیت کرنش می کردیم. باور داشتیم که قاعده دنیا همین است و این گونه خواهد ماند. آسمان را از دود و سرب و گازهای سمی سیاه کرده بودیم. دریا را از ماهی تهی و از زباله و نفت و فاضلاب پر کرده بودیم. به نام دین، به نام دموکراسی، به نام حقوق بشر می کشتیم، اسیر می کردیم، غارت می کردیم و حتی از فروختن زنها و بچه ها شرم نمی کردیم. بالاخره صبر خدا هم حد دارد، تحمل کائنات هم حد دارد، ظرفیت زمین و آسمان هم حد دارد. بالاخره باید کسی پیدا می شد و به انسان مغرور و مست فرمان می داد که توقف کن، و این مأموریت به یک ویروس کوچک غیر قابل دید واگذار شد تا به معنای واقعی انسان طغیانگر را سر جایش بنشاند و به درستی به او بفهماند که ای انسان، تو خیلی ضعیفی، تو خیلی تنهایی و تو خیلی ترسویی. همه هواپیماها و قطارها متوقف شدند. درهای استادیوم ها، اماکن تفریحی، رستوران ها، قمارخانه ها، سینماها و پارک ها را به دست خود انسان بست و به کره زمین گفت حالا نفس بکش. به آسمان گفت حالا آبی شو و به خورشید و ماه و ستاره ها گفت حالا بچرخید. به حیوانات هم گفت حالا بدون ترس از شکار شدن به دست انسان، آنگونه که در ذات و میل شماست زندگی کنید. و به انسان دستور داد که در خانه بمان و به آنچه که داشتی و به آنها ناسپاس بودی بیندیش. شاید هنوز فرصت برای زیستن عاشقانه پیدا کنی.